عرض سلام و وقت بخیر خدمت شما عزیزان. مدتیه که خدمت شما عزیزان هستیم. ویدیوهای زیادی رو ضبط کردیم، ویدیوهای بسیار مفید از لحاظ خودم که به درد آقایون میخوره، هم از لحاظ بیماری ها هم از شناختشون علائم. ویدیوهای زیادی هست، یه آلبوم کاملی از بیماری ها و تشخیص های اورولوژی، آندرولوژی و اختلالات جنسی و ناباروری رو در همین کانال داریم. افرادی که سوال دارن در این زمینه و کنجکاوی در این زمینه دارن یا موضوعی ناشناخته شده در این کانال میتونن به جواب سوالاتشون برسن، با توجه به که ویدیوهای زیادی وجود داره. با این حال من هرچی که آپدیت شده، به روز شده، دوباره ویدیوی جدیدی در مورد همون موضوع میذارم که انشالله مطالب علمی جدیدی که کشف شده در جهان، چون علم تجربی است علم پزشکی و با تجربه افزایش پیدا میکنه و با کشف زیاد، مقالات زیاد، پژوهش زیاد در کل جهان دارن به علم پزشکی اضافه میکنند. ما هم همون موارد جدید رو میرم میخونم، سرچ میکنم، بررسی میکنم، صحتش رو چک میکنم و میام برای شما ویدیو میذارم. من دکتر علی اکبر کرمی، جراح کلیه و مجاری ادراری تناسلی، فلوشیپ اندرولوژی، استاد دانشگاه علوم پزشکی در خدمتتون هستم. سوالی، فرمایشی دارید کامنت بفرمایید، حتما شخصا پاسخگو خواهم بود. امشب ویدیو خوبی داریم در مورد اینی که آیا اختلال نعوذ درمانپذیر هست یا خیر. با ما همراه باشید، انشالله بتونم مطالب خوبی رو برای شما بازگو کنم. خب همونطور که گفتم، موضوع ویدیو امشب اینه که آیا اختلال نعوذ قابل درمان هست، درمانپذیر هست یا خیر. ببینید، ما اختلال نعوذ رو بر اساس سن تقسیم بندی میکنیم. اختلال نعوذی که زیر 50 سالگیه و اختلال نعوذی که بالای 50 سالگی رخ میده. فرقشون اینه که اختلال نعوذی که زیر 50 سالگی باشه معمولا به علت اختلالات عروقی نیست، مگر افراد خاصی که بیماری های واسکولیت یا عروقی دارن و عروقشون مشکل پیدا میکنه. وگرنه افراد نرمال و عادی که دیابت طولانی مدت یا فشار خون طولانی مدتی نداشته باشن، زیر 50 سالگی تنگی عروق رو تجربه نمی کنن و علت ناتوانی جنسی و اختلال نعوذ اونها علل غیر عروقی هست و افراد بالای 50 سال معمولا علل عروقی شایع تر است. برای همین دو دسته اینا رو تقسیم میکنیم و اونهایی که خب قبل 50 سالگی هستن خب دلایل زیادی دارن که الان حتما صحبت میکنم، ولی بعد 50 سالگی باید دنبال مسائل عروقی باشیم که اصلاح اونها چطوریه و چه کارایی میشه کرد. در مورد افراد زیر 50 سال، بیشترین و شایع‌ترین اختلال معمولا مسائل روحی، روانی و سایکولوژی هست. مسائلی که خیلی شایع هست توی اجتماع ما. آقای اومده مراجعه که آقای دکتر، من قبل اینکه نامزد کنم و ازدواج کنیم، در دوران نامزدیمون بسیار دوران خیلی خوبی با همسرمون داشتیم، رابطه خیلی خوبی داشتیم، عاشقانه بود و بسیار لذت می‌بردم. بعد از ازدواج الان 6 ماهی که گذشته اصلا تمایل به این موضوع ندارم، اصلا ارکشن و نوز رو تجربه نمی کنم. چرا این مشکل برای من پیش اومده؟ ببینید، اینها همه مسائل روحی روانی هست. مراجعی داشتم که میگن که آقای دکتر، من اصلا نمیتونم همسرم صورتشو نگاه کنم. پس از بررسی ها و مشاوره هایی که انجام دادیم فهمیدیم که ایشون با برادر همسرشون شراکتی داشتن و برادر همسرشون به گفته خودشون، بنده خب قضاوتی ندارم در این مورد، سر ایشون رو کلاه گذاشتن و ایشون دچار ورشکستگی مالی شده و احساس میکنن وقتی که صورت همسرشون نگاه میکنن احساس میکنن اون آقا رو دارن میبینن و اصلا حسی نسبت به این موضوع ندارن. خب این مشخص دلیلش چیه؟ اصلا نیاز به بررسی مسائل جسمی نداره. یه آقایی که میگه که پدرخوانم منو کتک زده و من اصلا دیگه نمیتونم سمت همسرم برم. یا آقایی که میگه همسرم دائم از من داره عیبجویی میکنه. اینها خب مسائلی هستن که در زندگی زناشویی بسیار
وجود دارن. یا آقای اومده میگه که همسرم به مادرم احترام نمیذاره، اصلا من حس خوبی نسبت به همسرم ندارم، ایشون اصلا به خانواده من احترام نمیذاره، دائم خانواده منو به تمسخر میگیره، حس خوبی بهشون ندارم. اینها اصلا دلایل اصلی و وجودی اختلال نعوذ در رابطه با اون همسرشون هست و متاسفانه میگن که ما در روابط خارج ازدواج مشکلی نداریم و در رابطه با همسر خودمون هست که این مشکل داریم. خب اینها نیاز به بررسی جسمی نداره، اینها مسائل روانشناسی، ارتباطی، اجتماعی هست. ببینید اختلال نعوذ من دفعه قبلم گفتم بایو سایکو سوشیال هست. بایو جسم، سایکو ذهن، سوشیال مسائل اجتماعیه. در زیر 50 سالگی ما بایو خیلی مشکلی نداریم، در جسم خیلی مشکلی نداریم، اما تا دلتون بخواد در مورد سایکو ذهن، استرس، فشار عصبی محیطی، فشار کار، کمی درآمد، اقتصادی و مسائل زیادی نقش داره و سوشال اجتماعی و ارتباطات محل کار، ارتباطات خانوادگی، اینها همه تأثیر خیلی سوئی روی موضوع دارن. برای همین توصیه میکنم افراد کم سن و سال زیر 50 سال اگه مشکلات نعوذی دارن حتما دنبال مسائل اجتماعی و فکری باشن که اگر اونها وجود نداره همکاران محترم اورولوژیست ما هستن خدمتشون، بررسی عروقی و جسمی یا مسائل عصبی چک بشه. بس من زیر 50 سال حتما مسائل جسمی باید روحی باید چک بشه، مسائل اجتماعی چک بشه و خیلی مسائل جدی جسمی وجود نداره، مگر کسی که دیابت بسیار طولانی مدت بیش از 10 سال داشته باشه، فشار خون بیش از 10 سال داشته باشه که اون وقت ما به مسائل جسمی فکر میکنیم. اما در بالای 50 سال فشار خون، دیابت، چربی خون، چاقی، سیگار عامل اصلی اختلال نعوذ هستند و قطع اونها الزامیه. تا زمانی که عامل زمینه‌ای برطرف نشه، دیابت درمان نشه، فشار خون درمان نشه، سیگار قطع نشه، هیچ درمانی برای اختلال نعوذ وجود نداره. تمام چیزایی که تا الان گفتم، PRP، شاک ویو تراپی و درمان‌های متعددی که تا این لحظه در این کانال گفتم به شرطی هستش که فرد عامل زمینه‌ای رو برطرف کنه. امروز مراجعه‌ای داشتم هموگلوبین ایوانسیش 12.5 بود، یعنی میانگین قند 3 ماهش بالای 400 میلی گرم بود. این فاجعه است. تمام رگ‌های بدنش از حالت انقباضی در میان، دچار تنگی میشن، مانند لوله‌های جامد و سفت میشن، انقباض ندارن، نعوذ ایجاد نخواهند کرد. چشم، کلیه و سایر اعضایی که به عروق وابسته‌اند، حتی مغز، اینها دچار آسیب جدی خواهند شد. در مورد مسائل عصبی، آسیب عصبی، خب اونهایی که سکته مغزی کردن، اونهایی که ضایعات نخاعی هستن، خب مسائل خیلی مهمی است. نعوذ خود به خودی معمولا ایجاد نمیشه ولی با داروها پاسخ خیلی خوبی میگیریم. همونطور که عرض کردم بازسازی و احیای بافتای نعوذی در صورتی پاسخ خوبی میده که عامل زمینه‌ای رفع بشه. پس اگر دیابت دارید حتما در صدد کنترلش باشید. خود دیابت در طولانی مدت باعث آسیب عروقی و تنگی عروقی میشه. اگر سیگار میکشید قطع بفرمایید. واقعا سیگار آسیب جدی به بافت نعوذی میزنه و باعث اختلال نعوذ میشه. فشار خون باعث ضخیم شدن رگهای خونی بدن میشه و باعث تنگی اونها میشه، خون به حالت تناسلی نمیرسه. اینها همگی ریسک فاکتورهایی هستن که بعد 50 سالگی گریبانگیر یک آقا میشن و اختلال نعوذ جدی ایجاد میکنن. تو کلینیک ما متاسفانه انبوهی از افراد 50 تا 60 سال هستند که تازه یک زندگی جمع کردن، یک درآمد خوبی داشتن، یک زندگی تشکیل دادن که الان میخوان لذتشو ببرن و متاسفانه امکان براشون وجود نداره. هرچه سریعتر نسبت به قطع عامل زمینه‌ای اقدام بفرمایید. ورزش روزانه حداقل نیم ساعت تا 40 دقیقه ورزش روزانه داشته باشید. عامل زمینه‌ای رفع کنید. احیای بافت نعوذی به راحتی امکان پذیره و درمان خواهد شد. آرزو میکنم که رخت خوابتون همیشه گرم باشه.